عیدتان مبارک. اخترمو مبارک شه. ایتین قطلوق بولسن. هپی عید. سلام علیکم. عیدتان تبریک باشد. سلام علیکم. عیدتان تبریک باشد. سلام علیکم. عیدتان تبریک باشد. در روزه مبارک هستیم. در اینجا هموطنان عزیز ما سرشان یک تشکری ویژه میکنم. اول امرای کلشان یک عید مبارکی میکنیم. امو رسم و عنعنات افغانی ما و شما را، خصوصا مزاری ما و شما را او د مزار شریف شهریانو ته د کوچنی اختر مبارکي وایم. الله پاک می اطاعت و عبادات و روزي و تراویح ټول قبول کړي. بیننده عزیز، اینجا یک هموطن ما طفلایش ماشاءالله آورده، مقبول خانه آباد. بخیر اول یک تبریک بکنیم. سلام علیکم. سه دختر دارم. بله. این دختر تا اوی نام خدا اوی میخوره مایک میخوره ماشاءالله. چند ماه است؟ اینا 9 ماه است. باید شاید تصمیم بگیرن پلانا، بعضی پلاناش در این سن روزه مبارک میگیرن که بخیر کجا برون، خانه خودشان بروند، خانه قوم خیرشان بروند. ببینیم که از کجا یا از کدام کارته در خدمت شما قرار میگیریم. با ما باشید. عید در کجا رفتی؟ تا حال کجایی نرفتی؟ خانه قوم خیرش؟ کجا نرفتیم، تصمیم داریم بریم. امروز کی میری باز؟ امروز پدر جانو. یک جایی میشی باز میری؟ بله میریم. میگم ما را شراب روزه شاهی کار نیست. یک چای تلخ و یک یار خرابات آرزوست. واه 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 واه. بیننده های عزیز یوتیوب چینل مزار مایک، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عیدتان مبارک. اخترمو مبارک شه. ایتین قطلوق بولسن. هپی عید. یک تشکری ویژه میکنم از افغانای عزیز ما که در ماه مبارک رمضان در کنار فقرا و مستحقین قرار گرفتین. خداوند صدقه شما را قبول بگرداند. من نام بعضی از هموطنان عزیز ما را، البته کلشون که در ماه مبارک رمضان کمک کرده بودن، میخوایم که یک تشکری بکنیم. سونیا سلطانی، خالد جان، فرشته جان، باختری صاحب گرامی، زبیر فرید، مقدسه جان و مادرکلان مقدسه جان، بیبی شکیلا، کریم رحمانی، اسدالله غنیزاده، شکیب فرید، منیر محبوبی، جبار صمدی، مصطفی شاکری و مصطفی جان شاکری، بلا سهیل جان، شهاب الدین انصاری، کامبیز حیدری، دوستایی بودن که در ماه مبارک رمضان به فقرا و مستحقین کمک کردن. خداوند طاعت و عبادتشان را قبول بگرداند. در رابطه با گزارش دیشب ما که بعضی از هموطنان عزیز ما از پیش ما ناراض شدن، ناراض نشوین. مصاحبه با قادری به معنای دفاع از عملکرد از اون نیست و ما زیاد چیزا برشان گفتم که این کار خوب است، این کار خوب نیست. برشان زیاد نصیحت کردم، میخواستم که او را در تصویرم بگیرم اما اجازه ندادن. به هر صورت کمک های بعضی از اعضای ما که ما به افغانای خود ما رساندیم گزارشش نشر نشده. تشویش نکنین، فردا شب پس فردا شب اونا حتما نشر میشه و دلتان جمع باشه. ای که ما با کی دادیم حتما او تصویرم شما میبینید. ما در روزه مبارک هستیم، با هموطنان عزیز ما عید تبریکی میکنم و نظریات بعضی از هموطنان عزیز خود را حتما میشنویم. با ما باشید. بیننده عزیز، در روزه مبارک هستیم. در اینجا هموطنان عزیز ما سرشان یک تشکری ویژه میکنم. اول امرای کلشان یک عید مبارکی میکنیم. امو رسم و عنعنات افغانی ما و شما را، خصوصا مزاری ما و شما را به او ارج می نگاریم. بعد با یکشان حتما مصاحبه میکنیم. سلام علیکم. عیدتان تبریک باشه. خوب هستین؟ بخیر. سلام علیکم. سلام علیکم. عزیزان محترم سلام علیکم. عیدتان تبریک باشه. سلام علیکم عزیزان محترم. عیدتان تبریک باشن. سلام علیکم. عیدتان تبریک باشن.
سلام علیکم استاد محترم. ایتان تبریک باشد. سلام علیکم. اختر مبارک. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. سلام علیکم. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. ماشاءالله ماشاءالله. ایتان تبریک باشد. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. ایتان مبارک باشن. سلام علیکم. ایتان تبریک باشد. مرکز ثابت. خب سلام علیکم. ایتان تبریک باشن. سلامت باشین، بخیر باشین. پیش حاجی صاحب محترم ساشم اینه میگه. آقا محترم سلام علیکم. علیکم السلام. خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ سلامت باشین. زنده باشین. نامتان؟ اسم محمد حسن شریفی، باشنده مزار شریف. شریفی صاحب چند سال میشه در مزار شریف زندگی میکنید؟ ما تقریبا خود ما سن ما 49 است و ما 4 پشت در مزار شریف زندگی میکنیم. در یک محل. بله. تازه آمدین یا همیشه همینجا بودین؟ یکونیم قرن. نه همیشه بودیم. همیشه بودین؟ بله. دوستا کسایی که حتما امیل لحظه شاید در خارج باشه، امیل لحظه از کشورهای اروپایی همه شما را میبیند. اگر اول امروز شنیدید تبریک میکنین، مایک و کامری ما در خدمتتان هستم. تشکر از شما، لطف میکنیم. ما از طرف خودم، از طرف دوستا، از جمع دوستا که کل ما یک خانواده هستیم. ماشاءالله. دیگه ایده برای تمام دوستایی که چی در داخل هستن و چی در خارج برشان تبریکی میگیم از طریق چنل ما. سلامت باشین. نمازم بخیر خوانده شد. تصمیم چی است؟ اول میرید پیش مادر جان، قوم خیش یا کدام جای دیگه پلانش چی است؟ اون معمول است. اول میریم پیش والده و پیش بزرگای قوم. باز دیگه در 3 روزی باز مطابق تقسیم اوقات پروگرام عید گشته سیاحت. آدرس خانه تون برای ما میده که تبریک باز بیایم بخیر. اول سال نزدیک است. حکیم شارولی. حکیم شارولی نمیشه. والا این خو بیخی نزدیک. خدا دیگه مشهور هستیم ان شاء الله. ان شاء الله اجاره خودتون بخیر. امیدوار هستم که با اینا سر بخوریم. بازم برای کلتون عید تبریک میگیم. آقای محترم شما هم اگر کدام پیام دارین میشنویم مقصد. اول خود عید بر شما تبریک میگم. سلامت باشین. تمام دوستان از طریق کانال یوتیوب شما دیگه در عید کوکامشان دیگه هستن. نو در شهر مسافری بودن. سالای قبل که ما بودن. ولی نیستن مسافر. نه مسافرن دیگه. در کدام کشور هستن؟ امریکا هستن صاحب. مال سو غفور جان دیگه و در زمین دیگه. در کدام ایالتشان؟ کالیفرنیا هستن صاحب. احترام تقدیم میکنم. از کالیفرنیا. از اکثریت بیننده ما در آمریکا از کالیفرنیا هستن. ما به نمایندگی همه افغانا و ایجام همه ما و شما برای شما عید سعید فطر تبریک میگویم. ناصر جانم دیروز از آلمان آمدن دیگه امروز بعد از 10 سال خوب هستین بخیر هستین. تشکر سلامت یک تفاوت تجلیل عید در آلمان و در مزار شریف بگین اونجا چطور بود و اینجا چطور است؟ بله معلوم دار که عیدی که در اونجا هستن به این رونقی که اینجاست نیست. نمیرسه. بله اینجا خودشون هم افغانان هم خودم انانات هم طریقی رسم. بله در منطقه و محیط هم چه تاثیر داره. دیگه فامیل های ما بعد از 10 سال دیدیم احساس ما خوش است همه چیز برای ما. چند روز میشه آمدین از جرمنی؟ ما دیروز رسیدیم بخیر. ماشاءالله سبحان الله. چه وقت باز هستین بخیر؟ خواست خدا باشه ما تا تاریخ های یک 3 هفته آمدیم دیگه. باز پس بخیر میریم. بخیر پس بریم کجا وظیفه و کار. مسئله. تنها آمدین یا فامیل هم آمدن؟ ما همراه فامیل آمدیم. بچه‌ها که ما دیگه باز همراه صحبت کنین ببینیم که احساس از اونها چقدر بار اول است. اینجا میاد عید تشکیل میکنه. خوش داشت که دقت چی باشه. اجازه است امروز صحبت بله بفرمایید ندیم جان. سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ نامتان؟ نام ندیم صدیقی. ندیم صدیقی. در جرمنی بودین؟ در جرمنی بودیم. همونجا کلان شدین؟ 10 سال است که همونجا کلان شدیم. امروز 5 از اینجا رفتیم. حالا 15 شدیم. 10 سال شدن حالا. اونجا مکتب میخوندی یا نه؟ مکتب میخوندم. صنف دوم هستم. بالا رفته هستم. ان شاء الله یک سعی کنیم چی میشه از زندگی. زبان آلمانی رو یاد گرفتی بخیر؟ آلمانی را یاد گرفتیم. 10 سال اینجا بودیم. باید یاد بگیرین. چطور است عید تجلیل کردن در مزار خوب است یا خوش میگذره یا در اونجا؟ در اونجا یک ذره خوبتر است. معلومات زیادتر است. عید در اینجا وطن ماست. اینجا عید ما قوم است، خیش است. قوم است. کل اگه اینجاست. کل رویا که مادام میشناسه از وقتا اینجاست. ما زیاد دلم واس شده اینجا. خوش هستی؟ خوش هستم زیاد. از همین صحبتاش احساسش معلوم میشه. باشه نمیشه خوب قطع قوما بچی خالا بچی کاکا خوب چکر بزن خب. این مسئولیت شماست. خوب چکر برای شما بتن که سلامت باشین. د قدر وړ ټول ولسونو
علماء کرام او مشایخ او استادان او ځوانان او سپینږیرو او د مزار شریف شاریانو ته د کوچني اختر مبارکي وایم. الله پاک مې اطاعت او عبادات او روژې او تراویح ټولې قبول کړه. الله دې دعاګانې په خپل حق کې او د ټول مسلمانانو په حق قبول کړه او د اسلامي نظام په حق کې د استحکام په حق کې کومې دعاګانې دي الله پاک ټولې قبول کړي. الله دې ستاسو ستړیاوې قبول کړي او الله پاک ستاسو راتګ او د عیدګاه ته قبول کړي. دا ولس دا قرباني باندې وکړي، دا د ټولو مسؤلیت دی چې دا نظام به ساتو، دې نظام به دفاع کړو، تخریب به هېڅ چا ته اجازه نه ورکوو. ګوره که د هر چا کشران وي، که د هر چا هر څوک هر ځای وي ټوله پوه کړي، که باره باغچه کې هغه دا نه منه چې پخوا مخالفین وه، هغه که په هر ارګان په هر ځای کښې چې نظام چې څوک تخریب کړي، ځکه دا یو شرعي نظام دی، دا د پخواني جمهوریت نه دی چې څوک نارې و پر منبرونو پر فیسبوکو پر دې نارې وایي چې دا داسې دا ځکه به دې مشکل نه حل کېږي، دا مشکل زیاتوب کېږي، مشکل به دې حل کېږي چې راسه کومه خبره لرې، کوم سوال لرې، راسه راته ووایه که ما نو سهله ولی زه تا بیا یم مشرتابه محترم مقام ته هر څوک چې هر سوال لري زه بیا یم، زه هر څوک چې هر خبره لري د شریعت خلاف زه بیا ځکه دا نظام ما وویل دا نظام ستاسو جوړ دی، دا د ولس د باندې جوړ دی، دا پردی نظام نه دی چې پردی مفکورې پردي فکرونه پردي شیان ته تحمل شوي، نه دا زموږ ستاسې خپله مفکوره خپل فکر مې دی چې دا نظام به ساتو او جوړوو به او هر څوک په ځان کې ویني. او په اخر کې دا وایم چې په یغان کې دا اوس د مسکینانو غریبانو یتیمانو لاسنیوی وکړي، ورشئ کورونو ته مبارکي ورکړي، پوښتنه که کوم وس و کومک وکړو پوښتنه پر وکړي، صرف پوښتنه پر یتیم غریب محتاج دا هر څوک کولی شي، دا پر سپین باندې پر علماو باندې پر ضعیفانو باندې پر غریبانو باندې پر یتیمانو باندې پر کونډو باندې پوښتنه وکړي، کوم یې کومک ته وس و کومک وکړي دا پوښتنه هم خوشحاله کېږي ټول، ځکه دا وحدت نور هم ټینګېږي، اخوت نور هم ټینګېږي، انما المؤمنون اخوة، مسلمانان ټول سره ورونه دي، دا نور هم دا مؤمنانو اخوت نور هم سره ټینګېږي، دا تفریقه نور د منځه وځي، دا وحدت نور هم زیاتېږي. نو تاسو د خپلو غریبانو مسکینانو او یتیمانو دې پوښتنې ته ورشئ او کوشش دا وکړئ او نوره خبره نه ورته وخت هم راتنګ دی، تاسو ډېر انتظار کړی دی، علماو کرامو مشایخو ټولو خبرې وکړې، الله پاک دې موږ تاسو د عمل توفیق راکړي چې موږ تاسو د علماو کرامو او مشایخو خبرې په غوږ کې ونیسو. په صدق دا وایم علماو کرامو مشرانو ته او مجاهدینو ته چې د نظام لپاره نور هم قرباني ورکړي، ځکه نظام که وو دا افغانستان به وي، دا افغانستان به استقلال وي، که نو دا به ټوټې افغانستان بیا به تقسیمیږي. تاسو ولیدله چې په دې 20 کاله 45 کاله د دې دپاره کار روان و چې افغانستان تجزیه سي، افغانستان تقسیم سي، افغانستان نړیوال تقسیم کړی و، هر ملک هر ولایت د هر ملک دا ولایت یو چا و بل د بل چا و، په داخل کې خپلو لیډرانو هم افغانستان تقسیم کړی و، دا هر چا افغانستان خپله حصه کې درلودله، افغانستان تقسیم شوی، دا یوازې امارت اسلامي دی، دا امتیاز چې افغانستان د دې څخه وژغوري چې دا تجزیه سي، دا تقسیم سي، وحدت یې راوستی، دا حکومت جزرې ختم کړې او هغه زورواکان یې ختم کړله، سمت و سمتي یې ختم کړله، دا یوازې امارت اسلامي ته چې ټول شی د منځه وایستې. نو یوازې دا زموږ ستاسو دپاره دا د مجاهدینو مسؤلینو د علماو مشرانو دپاره دا مسؤلیت دی چې وحدت د اتفاق وساتو او دا نظام دا شرعي نظام د نظام چې هر څوک یې دلته که زه مسؤل یم که بل څوک دا نه معنی چې دلته اوس مسؤل یم، هر څوک چې مسؤل وي خو د نظام موږ تاسو د شرعي نظام باندې مکلف یو، دا راباندې واجب دی چې دا به ساتو. هغه چې هر څوک مسؤل وي، هغه که هر څوک قومندان یي که والي یي که سفارات یي که ښاروال یي که هر شی یي، که هر څوک هر مسؤل یي، دا حق د هر چا دی، تر قیامته به هغه نه وي
چې دا پلانکی بس دا به در قیامت هغه بس دغه 20 کاله 10 کاله دی دغه مشر و د قیامت به دی مسؤل دا د افغانانو حق دی چې دا به هر څوک په دې افغانستان کې حق ویني هر څوک د مسؤلیت ادا کوي هر څوک د خدمت کوي په دې نظام کې هر چا چې قرباني ورکړي هر چا چې اوس ستړیا وړي زحمت وړي او دا نظام سره ولاړ هغه که فقیري که ګدای که سوالګري که یتیمي که سپینږیري که ځوان که هر څوک دا نظام د هغو دی دا نظام کې برخه ورسېږي دا هغه چا ته برخه نه رسېږي چې هغه په خارج کې ناست دی هغه نظام تخریبوي هغه دغه ځای نور نظامونه جوړوي هغه وخت ولاړی چې په تاریخ کې نظامونه جوړېدل بیا په میدانونو کې شو کېدل دا د الله نصرت به نظام راغلی او الله به ساتي او موږ تاسو به که دا اتفاق دا وحدت وو دا نظام به یې نور خبر نه وردو په اخر کې بیا ټول د اختر مبارکي وایم او الله پاک د خوښۍ د اختر ښې ورځې ښه په خوشحالۍ در باندې تېرې کړي الله پاک په کومو کورونو چې مرضي الله دې ښې کړي او څوک مشکلات لري او محتاج دي الله پاک د هغو مشکلات حل کړي او الله پاک موږ تاسو نور د مشکلاتو وساتي او الله پاک چې دا 15 کاله کومې ناخوالې تېرې شوي دي بیا د الله پاک دا پر افغانستان نه راولي وما للبلاغ المبین بیننده عزیز اینجا یک هموطن ما طفلایش ماشاءالله آوردن مقبول خانه آباد بخیر ولی تبریک بکنیم سلام علیکم سلام چی حال دارین خوب هستین عیدتان تبریک باشه تا عبادت روزه نماز قبول باشه ماشاءالله این طرف کامera رویتان دور بتین نامتان نام حبیب الله است حبیب الله از کجا هستین از شهر مزار شریف وای باشنده شهر مزار شریف تا عبادتتون قبول باشه ما همچنان امرای طفلای نازنین نابدین بر روزه مبارک بله ان شاء الله بله سلامت دخترکتان است بله اینا دخترک این دخترکتان است بله این دخترک ماست این دخترک بله چند دختر دارین مال خدا 3 دخترک دارم 3 دختر دارین بله این دختر تا اوی نام خدا اوی میخوره مایک میخوره ماشاءالله چند ماه است اینا 9 ماه است 9 ماه است بله صحیح ماشاءالله چه پلان داری بعد از این میری بخیر خانه میشینی یا خانه قوما میری چه قسم ان شاء الله پلان ما میست که بخیر قصد داریم این زمینه که اینا رو خانه بردیم عید قبلگاه یا پدرجان ما را تبریکی بگوییم بخیر اون در مزار شریف بله مزار شریف هستن ان شاء الله بعد از باز خانه قوما میری بعد از خانه اما سر دسترخوان کی میشینه میمخانه مسئولیت است که خود تصدیق کنن بیادر دیگه ما هستن شاید در نوبت باشه میگم یک روز یکش میشونه دیگر روز دیگهش میشونه نوبت بیادر ماست نوبت چکری ماست دیگه بخیر ان شاء الله امروز بیادر ما بخیر سر دسترخوان میشینه باز سبب از نوبت شما میشه بخیر باز همیتون تبریک باشن سلامت باشین با شما امید خوش برتون خواست بخیر باشین میریم بیرون از روزه مبارک با هموطنان عزیز ما که در آنجا مصروف هستند و یا در داخل صحن روزه که عکاسی میکنن همراه از هم تبریکی میکنیم این دختره کسایی که ماخذ خوب لباس هم پوشیده لباسی هم ازبکستانی که میپوشه از اون لباس است به هر صورت یک ذره پیشتر هم میریم اونجا هموطنان از ما در حال عکسگیری عیدی است ما شب تا حال عکس عید گرفتیم یا نگرفتیم نه نگرفتیم پسان میگیریم بریم بخیر بین بینندگان عزیز در هر جایی که سرسبزی روزه مبارک است هموطنان عزیز ما قسم که همکارم تصویرشان نگرفتن با هم یک جا میشن تصویر میگیرن تبریکی میدهن بعد شاید تصمیم بگیرن پلان بعضی پلاناش در این صحن روزه مبارک میگیرن که بخیر کجا برون خانه خودشان برو خانه قوم خیرشان برون متاسفانه جرام نیست باید اون از اونجا بیایم که با امرای یک دو تایشان یک تبریکی هم میکردیم به هر صورت ما یا بیایم یا شما میاین ما باید امرای یک تا مصاحبه بکنیم در رابطه با عید امی بچه‌ام کلشان یک گروه هستن اینجا عکاسی میکنن که امرای یکشون مصاحبه میکنیم خواهش شما بین همون طرف ما همون طرف میایم صحیح همون طرف برین اینا رو طرف روان میکنیم ما پشتشون میریم باز امرایشون یک چند لحظه صحبت میکنیم بیایم کاریم بیننده عزیز امسال نام خدا
در روزه مبارک هموطنان عزیز ما خیلی زیاد آمده بودن، از حساب گذاشته بود دیگه. مولوی صاحب قاهر هم فکر میکنم یک رکعت یک ذره اشتباه کرد، باز یک کس دیگه اصلاحش ساخت. خوب شد که اصلاح شد، اگر نه مردم ایران میموند که بالا باشه پایین باشه. به هر صورت ما چند تصویر از اینجا میگیریم از ازدحام و بیروبار روزه مبارک و بعد بخیر تصمیم میگیریم که به خانه بعضی از هم سلامت بخیر باشین، بخیر احتیاط کسر میریم به خانه بعضی از دوستا به خاطر عید تبریکی. هنوز هم شور و هیجان است چون مردم فکر نمیکرد که امروز عید شود. اکثریت کسا میوه نخریده بودن. بین مشکل نیست. حتی خود ما آمدیم تا 12 بجه شب در شهر آنقدر ازدحام و بیروبار بود که هیچ پرسان نکنیم. خرد و کوچک، مرد و زن، پیر و جوان، حتی یک بیبیاجر دیدید ویلچر بود آمده بود به خاطر خریدن سودای عید. به این معنی که هنوز هم سودای عیدی مردم تکمیل نشده و امروز هم هنوز هم خریداری میکنن، شاید تا عصر خریداری بکنن. ما اگر فرصت یافتیم با بعضی از هموطنان عزیز ما هم مصاحبه میکنیم، البته اگر بیکار بودن، اگر نبودن باز به خانه‌هایشان سر میزنیم. بیننده عزیز در نزدیک هتل برات هستیم. قسمی که پیشتر هم اشاره کردم که اکثریت هموطنان عزیز ما تازه میوه میخرن، مصروف هستن. بعضیا اون جایگاهی که محترم میوه خریده. بیا که من امروزشان یک تبریکی بکنم. آقای صاحب محترم سلام علیکم، ایتان تبریک باشه. خوب هستین؟ بخیر، صحتمند، خیر خیرت، شب و روز بخیر میگذرم. سلامت باشین. حتما میوه عید دست پیشتان مانده بود فکر میکنم. چون دیشب یکدم باور نداشتیم که شاید فردا عید شود. بله باور نبودم. باز امروز آمدیم باقی مانده‌شان میگیرین بخیر. بله هم سودا خریدین. تازه در نماز اینجا آمده بودین یا در مسجد خود؟ در مسجد خودم خوانده بودیم در کارت چیز آریانا. خب در خانه کسی عید تبریکی رفتین یا تا نرفتیم. میرین بخیر. اولین تصمیم کجاست بخیر کجا میرین؟ اولین تصمیم دیگه خانه خویش قوم بگیریم. ما دیگه پدر و مادر خود نیست دیگه. پیش زیادتر خویش قوم بیادرزاده خورزاده اینی. بعضی مثلا هم گروه میشن 4 5 6 نفر یک جای میشن میرن. شما چطور کدام گروه تشکیل کردین یا نه؟ تو گروه تشکیل نکردیم. یا تنها علیحده میرین؟ بله. یا برای دوستا میرین؟ شاید اگر باز برابر شیم چرا نه؟ باز در خانه که رفتیم 2 3 4 نفر شدیم باز یک جایی میریم خانه دوست دیگه ما. در قریجات رسم ما بره خمس امی از نماز که بارم بدن باز یک گروه موی سفید میشه، یک گروه جوانا میشه، یک گروه نوجوانا میشه، یک گروه باز خانه قوم میره. همینطور که باز بله. همون رقم است. بله. سلامت باشین. تشکر. بخیر باشین. سلامت باشین. بخیر باشین. بیننده عزیز ما در چوک الکوزه هستم. این طرف دست راست من میوه خشک فروخته میشه، یعنی ازدحام و بیروبار هموطنان عزیز ما هنوز هم کم نشده. این طرف هم سرک پر از موتر است که میره و میآید. شاید بعضیا به خاطر خریدن میوه بیاید، شاید بعضیا وقت میوهشون خریده باشن به خاطر دیدن دوستا و عزیزایشان یا به خاطر رفتن به عید تبریکی به پیش قومایشان شاید برود. ما هم نمی رکشای هموطن خود میگیریم خانه یکی از دوستا به خاطر عید تبریکی میریم. یکی خانه از این مسلمان کجاست و با چهرش حتما آشنایی دارین. یک مرد است که خیلی خوب قصه میکنن. ما به خاطر قصهش در ماه مبارک رمضان برش وعده داده بودیم، میخوام که این وعده را عملی بسازیم. میریم آنجا، از آنجا که برآمدم باز امروز شما باز یک کار دیگه هم دارم، بعد با شما خداحافظی میکنیم. میریم بیا بیادر بریم دمی. ما خراستی موتر نداریم دیگه، این هم غریب آدم دیگه. رکشا رو بگیرم ما اگر چاپلوسی بکنیم به خدا برای ما فرونر داده میشه. دین روز یک فرونر رو دیدم و هیچ پرسان نکنیم. یا الله بیا همکارم، یک رقم همکارم بیا بخیر. بیننده عزیز ازدحام و بیروبار خو میبینین نام خدا در چوک الکوزه. ما دیگه در حال رفتن هستیم به یک جای نامش نمیگیریم که باز شما میشناسین که کجاست. از همین ازدحام و بیروبار بخیر یک براییم باز او طرف انشالله
یک ذره آسان میشه. طفلای نازنین سعی کنین در موتر تاکسی حتما همراه پدر و مادرشان یا اعضای فامیلشان میرن بخیر، این تبریکی میرن. همکار متوجه تلفن من باش که تلفن خدا نخواسته در این خرچی کسی نبر از پیشت. اینی طرف هم سر میوه بسیار ازدحام و بیروبار است، چون ما بیشتر هم اشاره کردم که مردم تلاش میکنن که میوه بخرن، مثلا اگر میوه خشک خریده باشن میوه تازه میگیرن. ما دیگه از اینجا بخیر عبور بکنیم انشالله. طرف این مسیر دیگه کجا میرم مطمئن هستم که بعضی شما با این مسیر آشنایی دارین. طرف چوک خبرنگارا میریم. این که از اونجا کجا میریم اینا باز بخیر انشالله در لابلای برنامه خود تصویر میکشیم. اید تفلا سعی کنیم در هر برگرخانه ما رفتیم میخواستیم که نان صبح بخوریم. بسیار بیروبار بود، نام خدا اطفال قدر زیاد آمده بود دیگه. واقعا خیلی خوش میشه اطفال در عید. یک وقت هایی که ما هم سندی از اونا بودیم واقعا خیلی خوش میشدیم. حالا دیگه سن تقاضا نمیکنه که با اندازه خوشی بکنیم. به هر صورت سفر ما ادامه دارد. ببینیم که از کجا یا از کدام کارته در خدمت شما قرار میگیریم. با ما باشید. بینندگان عزیز، ما آمدیم به کارته نوبهار، یکی از کارته های نامدار و مشهور مزار شریف که ما تقریبا 2 بار آمدیم از اینجا گزارش گرفتیم و اکثریت کسایی که یک وقت در اینجا زندگی میکردن فعلا در اینجا نیست، در خارج از افغانستان، در امریکاست فکر میکنم. و علیکم سلام. و علیکم سلام. بینندگان عزیز، ما منتظر یکی از دوستای ما که شما با چهرهش آشنایی دارین. همکارم اگر از طرف ما دیگه اشاره کو بریم که باز ما روی خود دور بتون، چون اون طرف خودت میبینی. زنگ زدیم اینجا، خواستیم که اینجا تشریف بیارن. دیگه ساعت چند شده ببینیم که همین لحظه برشان زنگ زدم، منتظر هستم که زود بیا که بریم. که آمد کجاست؟ آها، نوری صاحب گرامی، با چهره نوری صاحب شما آشنایی دارین. ما در بین مزار شریف فقط نوری صاحب انتخاب کردیم به خاطر این تبریکی آمدیم. باکی آمده دوستای عزیز، السلام علیکم. سلام سلام. ایام شریف بات عبادت دارین. خوب هستین؟ عید شما مبارک. اختر دی مبارک. اختر مبارک شه. ساعت عبادت قبول. نبی کلی دی مبارک شه. ماشاءالله. این پشترم یاد گرفته. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ ان شاء الله. با اینا میگه تبریکی بکنم اول. سلام علیکم. اولا جان بچه کلان میشه. بچه کلان ماشاءالله. ما تبریک ایتان تبریک باشن. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت باشین، بخیر باشین. اولا جان مشرف شدین که بچه کلان میشه. ماشاءالله. یعنی ما شما چند سال میشه دوست رفیق هستیم، از فرزندام نگفتین. این خیلی خانه میمونید. اول شما یک تبریکی بکنید. عید مبارکی هم میمونیم همونطور. اونجا بعد که دوست. کدام طرف بریم؟ این طرف میریم. بینندگان عزیز، آمدیم پیش نوروز صاحب گرامی. یک تشکری ویژه از پیششان میکنیم. ماتون در دکان نباشه. نه، خوشبختانه شوخی کردم. نوروز صاحب یکی از چهرهایی که همیشه ما دکانم پیششان میریم و شما اکثریتشان با لحن سخنشان هم آشنایی دارین، با چهرهشان آشنایی دارین، از همه چیز دیگه شما خبر دارین دیگه. نیازی نیست که ما ولی پیش روشان زیاد تعریفشان بکنم. چه خوب است. اجازه اول برای نوروز صاحب بتونم که با شما هموطنان عزیز یک عید تبریکی بکند. بعد میام دیگه سر رسم و رواج اعلانات عیدی که در مزار شریف میشه سر زوب صحبت بکنیم. نوروز صاحب بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. امیدوار هستم که طاعت و عبادت شما به درگاه قبول شده باشه و ان آمین. قبول شود. آمین. دیگه یک عید پر از صمیمیت، پر از مهر و محبت برای کل شما ملت غیر افغانستان مبارکباد میگم. وی د وطندارای که در خارج از کشور هستن،
عید شما مبارک و خصوصا شما قبول باشه. کسایی که از کارتوی نوبهار است در خارج زندگی میکنه یک دوسیه دفعه برای ما پیام داده بودن. ما یک کامنت خواندم اشاق صاحب گفت من میشم برای کارتوی نوبهار هستم. عید شما اما تو پر از خوشی ها باشه. عید شما هم مبارک باشه. طاعت عبادت شما قبول باشه. دقیقاً. دیگه انشالله که عید بهار نو، یک عید بسیار زیبا، عید بسیار مقبول، سرسبزی، بارانایی که خوب سرسبزی رو به وجود آورد. وقت شد موسمای شد. بله. الله متعال همیشه وطن ما را تو سرسبز و پر از مهر و محبت و نعمتایش و بارانای فراوان و چشمه‌های آب شیرین و خدا نعمتایش فراوان بکنه در افغانستان عزیز ما. آمین. نور صاحب ما خو نماز عید در روضه مبارک خواندیم. امسال زیاد مردم آمده بودن. قبول بکنه. که بیرون و داخل پر شده بودن، چون ما پارسال هم بودیم نسبت به پارسال امسال خیلی زیاد آمدن. شما نماز عید کجا خواندید؟ اسحاق صاحب عزیز در مسلمان‌ها دو عید است. که یک عید قربان داریم، یک عید سعید فطر داریم. دیگه الحمدلله ما از امی دو جشن میگیریم. بله. و امی روز به رخصتی می داریم. دیگه هیچ کس در کار نمیره و لباسای نو یا لباسای کسی که نو نداشته باشه حداقل میره شسته و به طرف نماز میرن. و بله. مسجد جامع باز مسجد روضه مبارک گنجایش 10,000 نفر داخل مسجد داره و تقریبا 15,000 نفر هم بیرون سایه مسجد گنجایش داره. باز مسجدی که نزدیک به روضه مبارک است از طرف ریاست امر بالمعروف فکر کنم گفتن کلشان یک جای خوانده شده. بله. که باز یک صمیمیت و پر از مهر و محبت و همبستگی رو نشان میده که واقعا روضه مبارک یک رنگ دیگه میگیره در روزای عید که نماز عید خوانده میشه. بله. باز ما کم دورتر هستیم نماز در مسجد امام ابو حنیفه الله قبول بکنه با قوم ادا کردیم. ماشاءالله ماشاءالله. نخستین کار که بعد از ادای نماز عید کردین چی بود نور صاحب گرامی؟ الله متعال جمله ارواح گذشتگان را غریق رحمت بکنه. آمین ثم آمین. آمین. ما سال گذشته در شب 29 رمضان متاسفانه که پدرم از دست دادم. عمرشان هم قدر بود. خداوند جایش جنت داشته باشه. سر خاک از اونا رفتم و دوباره منتظر شما بودم. او تو یک مرگی که نصیب پدر بزرگوارتان شده بود در 29 رمضان کشیدن. شب قدر 30 رمضان دیگه 30 رمضان ما دفن کردیم. روز 29 بود شب 30 میشد. ما دعا میکنم که نوری صاحب همون یک مرگ نصیب خداوند نصیب ما هم بکنه. آمین آمین. این تو مرگ نصیب هر کس نمیشه. آمین. آخر مرگ باباجی یک ضایعه بزرگ بود. یک مردی بود که پر از تاریخ بود. خبر دارم. یک مردی بود که واقعا دوستایی که باشون آشنایی داره یک بار که میشتن در صحبتاش باز بارزوی ازی بود که بار بار بیایم بشینم. دیگه خدا غریق رحمت کنه جنبه رو گذشتگی را ما خود ندیده بودیم ولی از صحبت‌های شما ما احساس میکنیم که چگونه یک شخصیتی بوده. ای کاش میگیم که در اون زمان ما هم همراهشون یک معرفی میشیم. چک بچه تصویر باباجی کجاست بیار یک بار بیاریم. قسم وفات کردن که خودشان هم نفهمیدن. تو جور تیار بودن یا خدا نخواسته تکلیف قلبی داشتن. نماز تهجد خوانده پسشوی خدا کرده باز بعد از پسشوی 2 رکعت نماز که نیت میکنه در سر نماز همه تو گردنکش میمونه دیگه هیچ کدام مخوف نمیگه همه تا آسان. چه مرگ راحتی. مرد تاریخ بود واقعا. بیشتر مصروف چه کارها بودن پدر بزرگوارتان خداوند جایشان جنت داشته باشن؟ پدر بزرگوار تقریبا 35 سال خود خدمت به می ملت افغانستان و کارمند ارزاق بودن. 35 سال خدمات کاریشان است. دیگه کسایی که از دوره دکتر صاحب نجیب الله کوپون گرفتن اونا میفهمن که ارزاق کدام بخش از شعبه دولت بودن که مو فکر کنم در بخش توزیع کوپون از معلمون و مامورین نگاه ها از برنج تا روغن و تا پلریش و تا لباس و تا شبلی تا تمامشه برای یا میدادن.
ماشاءالله. چه شیرین نورانی داشتن. چند ساله بود پدرتان؟ به عمر 63 سالگی درگذشته. چقدر تصادف است. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فکر میکنم در عمر 63 سالگی فوت کرده بود. در عمر 63 سالگی درگذشته. خب بازم براتون تسلیت میگم. خداوند جایش جنت داشته باشه. برای شما نور صاحب گرامی صبر جمیل میخواهیم. امیدوار هستیم که شما هم قدم‌هایتان را در بالای قدم‌هایی که پدر بزرگوارتان مانده بود و به مردم خدمت کرده بود همتون نام و نشانش و حیثیت و عزتشان به خیر حفظ بکنید. توکل به خدا. سلامت. که کوشش میکنیم که قدمایی که برداشتن تعقیب کنیم و درایی که رفتن تعقیب بکنیم. دقیقاً. دیگه واقعا هر چی که از اونها یاد کنیم کم است. که با دوستان خسته نشن. بله. مثل رسم عنعنات. بله. کسی تا حالا آمده پیش شما یا ما نخستین کسی هستیم که آمدیم؟ شما را خوش آمدید میگم. اولین نفر شما هستید. بسیار زیاد من خوشحال ساختید. تشکر از اینکه به روزی همه گپا را مانده و پیش ما آمدید. دیگه ما برای شما وعده داده بودیم. خیر ببینید. شما برای ما یک وعده داده بودیم. الله متعال شما راضی باشه. شما یک وعده داده بودیم یادتان هست؟ ما دوستای عزیز وعده که برای اسحاق صاحب داده بودم به دو شما. هر دقیقه بگن به خدمت. ها صحیح. خب صحیح. چه خوب توشک‌ها هستن. در خانه خودش خانه جور کرده یا از بازار خریدین یا دیستی است نام خدا. خب علاقمند دیزاین هستن فکر میکنم. ما اسحاق صاحب قبلا در این اتاق میز و کاوش بود. ها بله. باز یکی از دوستا آمد عروسیش بود گفت امی مسئله عروسی ما بخیر. گفت من نمیفهم. باز من رفتم امی توشک برش انتخاب کردم. این توشک برش انتخاب کردم که گرفتم خوشم آمد. عاجل ما گرفتین؟ عاجل اقدام کردم و کاوش ورداشت و باز این توشک هایی که یک رنگ تقریبا وطنی داره و بازی رنگ به نام تاجیکی مشهور به بازار است. به نام تاجیکی فروش میشه. ما از سابق رسم عنعناتی که داشتیم دست بافی ما به می رنگا بود. دقیقاً. نوری صاحب گرامی بسیار زیاد تشکر. ممکن است بعد از این برای شما چون مردم دار هستین زیاد میمان بیه. ما هم دیگه زیاد وقت شما را نمیگیریم. فقط هم یک گلاس چایتان بخیر نوش جان میکنیم. باز از حضورتان مرخص میشه. این یک گلاس چای میخورید. نوشابه سردم است. نه نوشابه سرد خیلی پسان در راه میخوریم. اینجا باشه اول از چایتان استفاده کنید. صحیح است؟ اینی رو که چای باز کنین. مزه شو ببینید. کیک است. کیک کاکائویی است فکر میکنم. فکر کنم همین میوه را خودتان میخرین یا بچیتان خریده چه قسم؟ میوه را اسحاق صاحب اگر راست پرسان کنین از من خانم میخره. سودای خانه را. ما راستی دیشب خریدیم میوه را. شما چه خریده بودید؟ ما هیچ خبر ندارم. یعنی خانم در بخش زندگی کرده ما همکار است. خانهشون آباد. آفرینشون. صد آفرینشون. از سودای خانه هم خبر ندارم. چقدر نفر بیغم هستین والا. ما دوستای عزیز ایره صادقانه میگم دامیال رو نمیفهم که خرچ خانه دارم یعنی. اما ما دیشب رفتیم چون فکر نمیکردم که امروز عید باشه. دیشب رفتیم پشت میوه خریدن تا 12 بجه شب در شهر یک رقم ازدحام و بیروبار که هیچ پرسان نکنیم. ما یک 5 دانه 6 دانه بریم طفلات جراب آوردم. فقط همین برو خانه دانوات کمی سهم گرفتیم. حتی لباسی که در جان میبینین ایرین خود خانم رفتم خرید و ما خیاط داد خلاص. قربان نمیت یک زندگی زناشویی شویم که روابطشان بر اساس احترام، بر اساس احترام البته متقابل، محبت. ما میگم خداوند شما را از بلا و از چشم بد دور نگاه داشته باشه نوری صاحب. ما از طریق کامره شما از خانم یک تشکری می‌کنیم. ما از یک تشکری میکنیم که اینقدر متوجه اینا و متوجه خانه و متوجه فرزنده هستند. خیر ببینم. سلامت. اجازه خواست خیر. بسم الله. بسم الله الرحمن. دیگه دوستایی که شما بخورید ما که دوستا قسم میکنم. قصه کن. دوستایی که خارج از وطن هستین امیدوار هستیم که عید خوب و خوش داشته باشین. با امید از اینکه یک روز حداقل اگه هیچ نشه با ما چکری هم به روزهای نزدیکای فامیل خود بیاین و میفهمم شرایط افغانستان هم میفهمم. شما از عدم مجبوریت و غربت به خاطر یک روزی حلال و فامیلایی که در افغانستان هستن در اسلام میریم زحمت میکشین کار میکنین پول برشان روان میکنین. الله متعال
اجر بر شما نصیب بکنه. واقعا این کار ساده نیست. مسافری خودش بسیار سخت است، خصوصا که در کشور خارج باشی و روزایی هیچ کس از تو خبر نگیره، هیچ مادری نداشته باش که روی تو ببوسه، هیچ برادری نداشته باش که آغوش برات باز بکنه. این بزرگترین اجر به نظر الله متعال داره. والا این سخنتان هموطنان عزیز ما را احساساتی می‌سازم. واقعیتش دوستایی که در خارج از کشور است یک عید شیرین برشان می‌خوایم، پر از مهر و محبت. و بازم یک تشکری میکنم که نوروز صاحب گرامی نه تنها بلکه در کنار اعضای فامیلشون قرار گرفتن، در کنار فقرا و مستحقین هم قرار گرفتن. ما تقریبا در یک ماه مبارک رمضان الله قبول بکند 2,11,000 افغانی از پول اینمی هموطنان عزیز ما برای مردم مواد خوراکی خریدیم. شما هم شاید خبر داشته باشید. بله، ما در جریان هستم دوستای عزیز. الله قبول بکنه. واقعا بخیر جان. دوستای عزیز واقعا ایساقزه صاحب در این راسته خیلی زحمت کشیدن. هم مستحق را پیدا کردن که دروازه را به قلباب زدن که واقعا اونم شب دیگهشان چیزی نبوده که جوش کنه. الله قبول بکنه این صدقات شما را. پیشایی که روان کردین خدا 1/1000 بر شما بر بگردانه. آمین. همیشه بغیر از اینکه در ماه مبارک رمضان کمک کردین، همیشه به فکر وطندارتان باشین. حداقل هیچی که نمیتونین از $1 شروع بکنین. چکله دریا میشه. $1 در افغانستان یک فامیلی که طبقه ضعیف باشه برش فکر کنم 10 تا نان میشه، اونم شب چالش میشه. اونم رو که شما در نظر بگیرید تشکری میکنیم. دقیقاً حرف نوری صاحب واقعا بجاست و ما بار باید از شما تشکری بکنیم. بازم میگم بعضی از دوستای که هنوزم ما از پولشان برای هموطنان عزیز ما مواد خوراکی گرفتیم و گزارش نشر نشده. صباح شب بخیر. اگه صباح شب نشد فردا شب دیگهش حتما نشر میشه، فقط منتظر باشید. بخیر. ما یک خاطرات میگم که دوستان بشنون. بفرمایید. ما یک شبها ناگهانی خانه یک دوستم رفتم. یعنی قدر متاثر شدم که در بیرون هوا جوش داده بود، داخل هوا جوش نان خشک تر میکردن. که رفتم فکر کردم گفتم میره شاید به پرنده و یا جور کنن. گفتم چه گپ است؟ باز پدرش گفت ما سر چاو کار پیدا نکردم. گفت 20 افغانی رو نان خشک تولکی گرفتم. گفت اینی میره داو جوش داده میخوریم. حتی به این وضعیت مردم در افغانستان زندگی میکنن. با 20 افغانی یک شب خدا یک فامیلی که جمعیتش 8 نفر باشه سپری میکنن. خب روزایی دست میریم طرف خوشی ها. دقیقاً. سلامت باشین نوری صاحب. ما دیگه از حضور شما اینجا مرخص میشیم. بخیر میریم با دفتر باید گزارش برسانیم. باز دیگه ما هم دوست رفیق داریم، شاید خانه باید پذیرایی بکنیم. چون ما خو یک نفر هستم، تمام اعضای فامیلم کلشون سر پول هستن. اینجا ما تنها یک نفر هستم، باید بریم اونجا این مسئولیت باید بگیریم. سر پول که هستین دیگه مرام ببرین، چکر ببرین. نیما و شما منتظر یک کسی هستیم، شاید امیل لازم شما رو ببینه که او بیا که یک جای دیگه چکر بریم. ان شاء الله الرحمن. برای از اونام یک عید مبارکی ویژه اسپیشال وی آی پی برشون تقدیم میکنیم. ان شاء الله که عید خوب و خوش داشته باشن. گواهی صاحب عزیز سلامای ما را پذیرا شود. دقیقاً. از طریق قضا برای اعضای فامیلشان هم مبارکباد میگم. و تمام کسایی که با فامیلشان نشسته گزارش ما را تماشا میکنن، خصوصا گزارش شهر خودتان و شهر مولانای بلخی را به شما، به فامیل محترمتان، به همه تان عید تبریک میگم. اختر مبارک شه. ما رسم و عنعناتی که در افغانستان داریم، اون دوستا خو با رسم و عنعنات بلد هستن. خصوصا روزهای اول از بزرگا یک دید و بازدید میکنیم و بعد از بزرگا حق قابلیت برای کسایی میتونن که مریضی بستر باشه. دعا بکنید خدا مریضای جمله مؤمنین مسلمان شفا بده. اوی دوستایی که در بستر مریضی است به برکت ماه مبارک رمضانی که گذشت، به برکت روزایی، به برکت طاعات عبادت شما خدا مریضو از رو شفا بده. حق اول از او است. بعد از او میریم خانه دوستای خود مثل روزی در جشن میگیریم. شما معمولا نور صاحب امروز همینجا مسئولیت پذیر هستین یا مسئولیت به فرزندتون میگذارین همراه دوستا و رفیقا میرین خانه قوم؟ چه رقم است؟ و پدر بزرگوارم که زنده بود باز خودشان میگو بچه‌م پدر تکیه‌گاه است. ایره میگو یک وقت درک میکنی. باز میگم ما کی هستم تو دیگه که دوستایت برو. ما اینی عید سوم میشه، عید رمضان بود و عید قربان بود. اینی عید سوم میشه. واقعا مسئولیت پذیر شدیم.
مجبور هستم که بزرگا بیای باز شما نباشین. میزبانی از باز هر کس جایش فرق میکنه. فرولا جان هم بچه کلان است، بچه اجتماعی است، میفهمم همه گپه. باز بعضی بزرگا که به آدرس از اونا باز ما با خاطر مسئولیت پذیر مجبور خانه هستم. دوستایی که من خوش میاد ما در خدمتشون هستم. بسیار زیاد تشکر جناب نوری صاحب. سلامت باشین. بسیار زیاد تشکر. خیر ببینین، سلامت باشین. تشکر. بسیار زیاد خوش آمدین. خانه آباد. خیر. سلامت باشین. دوستای عزیز، تا یک برنامه دیگه خدا شما را به خداوند یکتا میسپارم. عید خوب خوش داشته باشین، دور از گزند روزگار باشین و یک پیام کوتاه در آخر براتون میگم. اگر خدای نخواسته کدام پریشانی دارین، کدام غم دارین، قد کرده بانه از روزهای لذت ببرین. عید خوب خوش. السلام علیکم و رحمت الله. بیننده‌های عزیز، با یکی از علاقه‌مندای کوچک ما هم همسایه ما میشن، هم یکی از علاقه‌مندای ما هستن. یک مصاحبه کوچک میکنیم، یک تبریکی میکنیم، باز با شما خداحافظی میکنیم. سلام علیکم. سلام علیکم. چل دارید؟ خوب هستی؟ بخیر؟ صحتمند؟ خیر و خیرت. عیدتان مبارک باشه. شما مبارک. سلامت باشید. نامتان؟ احمد صمیم درانی از شهر مزار شریف. احمد صمیم جان، مکتب میخونی؟ بله میخونم. صنف چند است؟ صنف 9. صنف 9 هستی؟ در کجا زندگی میکنی؟ چاکموی نیگی پولی نیگین در ولد. حقیقت ما همسایه هستی دیگه. بله همسایه هستیم. گزارش ما رو میدیدی؟ بله میدیدیم. شما گفتین گفت کاکای ما گفت که امروز باید مصاحبه. کاکایتان در کجا است؟ جرمنی هستم. دیگه کی است در جرمنی؟ دو تا مامایم هستن. کی است؟ نامایشان چی خیس ورس. خو یک زنگ زدی تبریکی امرشان کردی یا نه؟ تبریک کردیم. از طریق کامره ما برشون یک تبریکی بگو. تو رو براتون تبریک میگیم. اید خرچیشان روان کنین مقصد. اید خرچی براتون روان کرده یا نه؟ آه بله کردن. خیلی دوستت داره. خودت خونه میری جرمنی؟ نه والله تحصیل نداریم والله. نداری؟ نه. بیشک. در مکتب چندم نمره است؟ سیوم. ماشاءالله. کدام از همون زیاد دوست داری؟ انگلیسی و دریده. در اید در کجا رفتی؟ تا حال کجای نرفتی؟ خانه قامخش؟ جای نرفتیم، تصمیم داریم بریم. امروز کی میری؟ باز امروز پدر پدرجانو. یک جای میشی باز میری؟ بله میریم. در اید 30 روز اید بخیر چکر در بیرون از ولایت هم میری؟ بیرون از مزار شریف یا نه؟ تصمیم داریم طرف شولگر بریم. شولگر بخیر میری؟ ولسوالی شولگر. دیگه ولایت ها خو نمیری؟ نه دیگه تصمیم نداریم، شولگر تصمیم داریم. خب اینجا دفتر باز ما یک گلاس چای خوب براتون دادم میتونه؟ بخیر. سلامت باشی. بخیر باشی. بخیر باشی. بیننده عزیز، کسایی که در عید موتر نو خریده برشان تبریک میگوییم. هر چیزی نو را که خریده باشه برشان تبریک میگوییم. ما هم باز هم از هموطنان عزیز ما، کسایی که از گزارش دیشب من ناراحت شدن، پوزش میخوایم. بدون کامرا زیاد چیزا برشان گفتم که با این طریق با مردم پیش برو، این کارا بکو، او کارا بکو. شما به خاطر گناهی که او کارایی که او انجام داده دیگه باز ما را سانسور نکنین، ازتون خواهش میکنم. ما به حمایت شما ضرورت داریم. چند روز بعد فردا شب یا دیگه شب شاید او گزارش را که ما از اونجا گرفته بودم او هم گرفته، او هم شاید نشر بکنه. بعد یک مقایسه بکنید تفاوت ها را که چقدر سوژه است، تفاوت چقدر است. ما اگرچه زیاد برش گفتم که این کار خوب نیست، ایرای که میری ایرای کج است، ساز برو و مردم هماهنگ شو، منافی مردم مد نظر بگیر. خود دیگه که قبول کرد نکرد ما برای خصوصیشون احترام داریم. به هر صورت ما در همینجا با شما خداحافظی میکنیم. باید برم خانه، بس بعض میهمانا باید پذیرایی بکنم تا برنامه بعدی نمیفهمم که کدام روز خواهد بود. از شما مرخص میشم. با همه تان یک عید خوش میخوایم. تاسو ټول ته د تمکی اختر مبارکی وایم او یاد دوی چې د ارک خیاطي څخه به هم یو مننه وکړم چې دا کالي یا د واسکټ دوی راته ګنډلی دي، خو مفت نه دی راته ګنډلی، پیسې مې ترې ورکړي دي. خامخا بل ځل به بیا هم پیسې کې لږ راتنه واخیستلې او ښه شی کې راته جوړ کړي، بیا به خامخا یې سپانسروي. سلام علیکم. خوب هستید؟ بخیر هستید؟ صحتمند؟ خیر بیا اینجا بیا دیگه. این رقمی تبریکی کوی نه تو. خوب هستید؟ بخیر هستید؟ این شما تبریک باشن. نامتان؟ لطف‌الله جان. کو اندیوالایت کجاست؟ اندیوالای من دکان دارم اینجا. دکان داری؟ کجاست دکان؟ اون رو برو فلان سرسازی. تا چند روز در دکان میشید؟ تا چند ساعته؟ ما روزانه دیگه روز عید بود دیگه گفتم همینجا اندیوالا همینجا گفتم. اندیوالا رو پیش دکان خواستی؟ خانه اندیوالا نمیری؟ سوا دیگه میریم. سوا میری؟ بخیر باشید.
مزار مایک با ویدیوهای من دیدم میتونم اینمی شب ساعت 8 بجه نشر میشه. همین ویدیوهای من اینمی ویدیو نشر میشه. سلامت قربانتان. یک شعرم میخواستم بگم برات. بگو. میگم ما را شراب روضه شاهی کار نیست، یک چای تلخ و یک یار خرابات آرزوست. واه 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 واه. سلامت. بخیر باشین. بخیر باشین. با شما خداحافظی میکنیم. گپ من میجرسه بود. تا فردا. بدرود.